خدا بودم نمیذاشتم کسی حسش کنه غم رو. اونا که سهم هم نیستن ببینن لحظه ای هم رو. نمیذاشتم اون که از فقر لباس کهنه میپوشه واسه نون سر سفرش بره کلیه بفروشه. حتی کمزورای دنیا به قدرت ها نمیباختن. زمینامو میدادم توش فقیرا خونه میساختن. پای سختی های مردم خیلی محکم میستادم. اگه مستاجرم بودن اجارهشون رو میدادم. اگه جای خدا بودم بیشتر دنیا رو میدیدم. غم و غصه مردم رو شاید بیشتر میفهمیدم. میگفتم هیچ که محتاج نیست تا وقتی من خدا هستم. بدهی ها رو میدادم، در زندان رو میبستم. اصلا یه کاری میکردم همه سنگدل عاشق شن. همه آدم های بد، خوب یا دیوونه ها عاقل شن. مریضا رو نمیذاشتم که لنگ پول داروشن یا که اصلا نمیذاشتم با بیماری رو در روشن. از زور کار نمیدیدیم پینه رو دستای هیشکی. خدا بودم نمیذاشتم بمیره بابای هیشکی. خدا بودم یه جور دیگه میآفریدم دنیا رو. میبردم سینما و پارک، همه بچه های کارو. کاری میکردم که هیچکی نبینه سفره بینونه. کاری میکردم هیچ مردی نشه شرمنده خونه. به کولبرها میدادم شغل که آواره نشن تو کوه. نمیذاشتن دیگه هیچکی به موسیقی بگه مکروه. نمیذاشتن بره هیچکی توی سرای سالمندان.